سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش این کیف گل رز که شما میتونید برای بافتش از کانوا استفاده کنید، از نخ مکرمه و هر نخی که دوست داشته باشین. من از این نخ مکرمه که برای کیف قبلی استفاده کردم یه مقدار باقی مونده بود و من باهاش این کیف رو درست کردم. نخم هم بچه‌ها این هست، نخ مکرمه 3 سوزنه بهش میگن فکر کنم. و قلابی که برای این کیف میخوام استفاده کنم قلاب سایز 4 میلیمتر هست و مقدار نخی که من استفاده کردم برای کل این کیف 370 گرم هستش. بچه ها این کیف الان آماده شده ولی خب باید آستر بذارم و اینجا رو هم یه دکمه برای بستنش بذارم. ولی آموزش امروز شامل آستر نیستش، ولی هر وقت که من برای این کیف آستر بذارم توی یه ویدیوی جدا آموزشش رو براتون آپلود میکنم. بریم که با هم دیگه این کیف رو درست کنیم. خیلی آسون هست بچه ها. شاید به نظر بیاد که پیچیده هست یا سخت هست. نه بچه ها، این کیف واقعا آسون هست. حالا شما اگه درست کردینم نظرتون رو بهم بگین که آیا واقعا این کیف آسون هست یا سخت هست. این کیف، این گل رز دقیقا همون گل رزی هست که من توی یک کیف گل رز با کانوا کیف سبز هست درست کردم. این دقیقا همون آموزش همون هست، ولی خب چون اون اولای کانالم بوده شاید اونقدر واضح حرف نزدم، به خاطر همین آموزش این گل رو دوباره توی این ویدیو مرحله مرحله بهتون میگم. بریم که با هم دیگه این کار رو ببافیم. برای آموزش این دستش رو من قبلا آماده کرده بودم که توی کیف ایرلندی آموزش رو گذاشته بودم که اون تیکه رو من کات کردم و برای آموزش دسته کیف اینجا براتون میذارم. چون دقیقا همون دسته است، من از این گلابا نداشتم که براش دسته ببافم، به خاطر همین از اون دسته استفاده کردم و همون آموزش رو هم براتون میذارم. بچه هر جای کار مشکل داشتین کامنت بذارین که بهتون جواب بدم. و این که برای من رو به جلو چند تا کیف دیگه دارم آماده میکنم. یک کیف ایرلندی کوچیک هستش، یه دونه هم کیف رافیا کیف بزرگ جادار هست که من هر وقت که آماده کردم آموزشش رو براتون آپلود میکنم. خب اول ما این کف رو درست میکنیم. یه دایره هست که طبق همون گرد بافی میریم جلو. 1 2 3 4 5 6 رج هستش. با هم دیگه شروع میکنیم به بافتن. یه حلقه جادویی میزنیم. نخ رو به این صورت حالت ضربه دری قرار میدیم. قلاب از اینجا وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون. این دایره رو با دستم نگه میدارم و یه دونه زنجیره میزنم برای وصل شدنش. حالا 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. این 3 زنجیره حکم پای بلند اول رو داره و من 11 تا پای بلند دیگه توی این حلقه جادویی میبافم. 1 که با اون 3 تا زنجیره میشه 12 تا رو هم دیگه. خب بچه من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 با اون 3 تا زنجیره میشه 12 تا پای بلند بافتم. حالا بست میزنم به پایه اولی. ما میتونیم خیلی معمولی بست انجام بدیم و کارمون رو ببافیم. میتونیم هم روش های دیگه بستمون رو انجام بدیم که وارونه کنیم و از اینجا بست بزنیم. اینجوری کارمون کمتر گل گرد بافیمون تمیزتر هستش. حالا ما از الان فقط تو حلقه پشتی کار میکنیم. تو حلقه پشتی این پایه یعنی همون 3 زنجیره سوم هست ما بست انجام دادیم. من یه دونه پای کوتاه میبافم، یا 3 تا زنجیره میزنیم یا همین که تو حلقه پشتی یه پای کوتاه، یه زنجیره
و تو پای کوتاه اول توی این نخ قلاب فرو کنیم، یه پای کوتاه میبافیم، یعنی میشه یه پای کوتاه، یه زنجیره، یه پای کوتاه. این رو هم دیگه حکم یه دونه پای بلند رو به ما میده. مدل های مختلفی برای شروع پای بلند اول رج هست. 3 زنجیره داریم، 2 تا پای بلند رو هم، 2 تا پای کوتاه رو هم داریم، یه پای کوتاه، یه زنجیره، یه پای کوتاه رو هم دیگه داریم و خود پای بلند اول رج بافته میشه. دیگه سلیقه‌ایه، هر چی که دوست دارین میتونید 3 زنجیره هم بزنین. الان توی هر کدوم از این پایه ها ما 2 تا پای بلند میبافیم. یکیشو بافتم و یکی دیگه. توی این رج که رج دوم هست، توی هر پایه ما 2 تا پای بلند میبافیم که تا آخر رج میشه 24 تا پایه بلند. تو هر پایه تو حلقه پشتی 2 تا پایه بلند بافته میشه. خب دوستان، من این رج رو بافتم، به آخر رج رسیدم. به پایه اول بست میزنم. میتونین تو پایه اول مارکر قرار بدین که بدونین پایه اول کجاست. یه دون بست انجام میدم به این صورت. این مدل بست معمولی مونه. گفتم میتونین مدل دیگه هم بست انجام بدین که به این صورت کارو برمیگردونین. قلاب از اینجا از حالت وارونه فرو میکنم داخل این و اون نخی که اونجا هست میگیرم، از توش میارم و بستم رو پشت انجام بدم. دیگه بستگی به خودم داره که بخوام. این میشه بست از پشت، یکم کار تمیزتر هست. حالا رج سوم 1 2 3. رج سوم میشه 1 2 1 2 1 2. یعنی چی؟ یعنی توی پایه یه دونه پای بلند بافته میشه، تو پایه بعدی 2 تا پای بلند، تو یه پایه یه پای بلند، تو این پایه 2 تا پای بلند، یه پای بلند، 2 پای بلند، یه پای بلند، 2 پای بلند، 1 2 1 2 تا آخر رج میره. الان هم ما 24 تا پای بلند تو رج دوم داریم. برای شروع رج سوم ما پای بلند اول رو میبافیم که گفتم تو حلقه پشتی کار میکنیم. میتونه 3 زنجیره باشه یا هم 2 تا پای کوتاه رو هم، یا یه پای کوتاه یه زنجیره، یه پای کوتاه دیگه هم روش که بشه پای بلند اول رجمون. 1 تو پای بعدی تو حلقه پشتی 2 تا پای بلند بافته میشه. دوباره این پایه یه پایه بافته میشه، تو پایه بعدی 2 پایه. بچه‌ها دیگه تا آخر تو حلقه پشتی کار میشه. من دیگه تکرار نمی کنم، ولی بدونی که کل این رجا تو حلقه پشتی کار میشه. خب یه پایه اینجا بافته میشه، تو پایه بعدیش 2 پایه بافته میشه. تا آخر رج کار رو تکرار میکنیم. یه پایه اینجا بافته میشه، تو پایه بعدی 2 پایه، 1 2 1 2. یه پایه افزایشی، یه پایه افزایشی. اینجوری هم میشه بگیم. میگیم یه پایه بلند افزایشی، یه پایه بلند افزایشی، یه پایه بلند افزایشی. تکرار. خیلی خوب دوستان، با آخر رج سوم رسیدم. 36 تا پایه بلند تو این رج ما داریم و با پایه اول با پایه بست وصلش میکنم. گفتم به روش‌های مختلف، هر جور دوست داریم وصل کنیم. حالا میخوام تو حلقه پشتی من پایه بلند اول رجم رو بزنم که یه پای کوتاه زنجیره، یه پای کوتاه هم رو سر اون پای کوتاه من میبافم، میشه پای بلند اول رج. خب رج اول 12 تا بود، 24 تا، این 36 تا. حالا برای این رج میشه 1 1 افزایشی، 1 1 2 میشه. 2 منظورم افزایشی هست، یعنی 2 تا پای توی پای بافته میشه. توی یه پایه یه دونه پای بلند، تو پای بعدی هم یه پای بلند، تو پای بعدیش 2 پای بلند میشه. 1 1 2 1 1 2 1 1 2. به این صورت بافته میشه. خب 1 تو پایه بعدیش این پایه یکی بافته شده، تو پایه بعدیش هم یه پایه، تو پایه بعدیش 2 تا پایه بلند بافته میشه. 1 و اینم 2. دوباره تو پایه بعدی یه پایه بلند بافته میشه، تو پایه بعدی یه پایه بلند بافته میشه، تو پایه بعدی 2 تا پایه بلند بافته میشه. دوباره یه پای بلند اینجا، 1 یه پای بلند پای بعدی،
و پایه بعدی 2 تا پایه بلند بافته میشه. ما کارمون رو تا آخر رشت تکرار میکنیم. خب یه بار دیگه انجام بدیم. اینجا یه پایه بلند، تو پایه بعدی هم یه پایه بلند، تو پایه بعدی 2 تا پایه بلند. تا آخر رشت کار رو میبافم و برمیگردم. خب دوستان با آخر رشت رسیدم. تو پایه اول بست رو انجام میدم. خب الان ما توی رج 4 48 تا پایه بلند داریم. بریم سراغ رج 5. بر رج 5 هم تو پایه حلقه پشتی شروع میکنیم کار رو که اول پایه بلند اول رج که میشه یه پایه کوتاه، یه زنجیره و یه پایه کوتاه رو سرش میبافم. گفتم شما 2 تا زنجیره هم میتونید، 3 تا زنجیره هم میتونید بزنید. خب الان تو رج 5 دقیقاً رج قبلی میشد 1 1 2. این رج یه دونه فاصله ها بیشتر میشه، یعنی چی میشه 1 1 1 2، یعنی 3 تا پایه رو هر کدوم یه پایه بلند میبافیم. تو پایه 4 2 تا پایه بلند، دوباره 1 2 3. این 3 تا پایه رو هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم. تو پایه 4 2 پایه بلند میبافیم و این کار رو تا آخر رشت تکرار میکنیم. 1 1 1 2. خب پایه بعدی هم یکی، پایه بعدی هم یکی. الان من 3 تا پایه بلند بافتم. تو پایه 4 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و اینم 2. دوباره تو 3 تا پایه بعدی هر کدوم یه پایه بلند میبافم. 2 و اینم 3 و تو پایه بعدیش من 2 تا پایه بلند میبافم و این کار رو تا آخر رشت تکرار میکنیم. دوباره تو این پایه یه پایه بلند، تو 3 تا پایه بعدیش میشه هر کدوم یه پایه بلند. 2 و اینم پایه 3 یه پایه بلند. تو پایه 4 2 تا پایه بلند. تا آخر رشت کار رو تکرار میکنیم، میبافم برمیگردم. خیلی خوب دوستان با آخر رج رسیدم و به پایه اول وصلش میکنم با پایه بست که الان ما 60 تا پایه بلند داریم و دوباره شروع میکنم کار رو. تو پایه تو حلقه پشتی اولی یه دونه پایه بلند میبافم. خب این رج قبلی میشد 3 تا پایه رو 3 تا هر کدوم یه پایه میبافتیم. تو پایه 4 2 تا میبافتیم. این رج که رج آخر اینجا هم هست که ما بافته میشه 1 2 3 4. توی 4 تا پایه هر کدوم یه پایه بلند بافته میشه. تو پایه 5 2 پایه، یعنی میشه 1 1 1 1 2 1 1 1 1 2. 2 یعنی افزایش یک همین پایه بلند. تو 4 تا پایه هر کدوم یه پایه بلند. تو پایه 5 2 تا پایه بلند بافته میشه. تا آخر رج میبافم و برمیگردم. خب پایه اولی رو بافتم. پایه دوم، پایه سومم یه پایه بلند، پایه چهارمم یه پایه بلند. حالا تو پایه 5 2 تا من پایه بلند بافته میبافم. خب بچه ها گرد بافی به همین صورت بافته میشه. شما این دایره رو هر چقدر که بخوایم بزرگ کنین، که من با همین روش پتوی گل آفتاب گردون دارم درست میکنم که وقتی آماده شد آموزش اون رو هم براتون میذارم. این گرد بافی رو تا 2 متر هم میتونین انجام بدین که هر رج یه دونه اون فضای افزایشی بیشتر میشه. مثلا این رج مثلا میشه تو پایه 5 افزایشی داریم، رج بعد پایه 6، پایه 7، 8، 9، 10 تا برسیم به هر جایی که میخوایم دایرمون رو ببافیم. خب بچه من این رج رو میبافم و برمیگردم با هم دیگه شروع کنیم به بافت گلبرگ های این گل رز. خیلی خوب دوستان من این رج رو هم بافتم و به آخر رج رسیدم. حالا من بست میزنم به پایه اول به اینجا و قیچی میکنم نخ رو. حالا بریم سراغ گلبرگ ها.
خب بچه من الان یه چیز توضیح و قبل از این که ما گلبرگ ها رو ببافیم بهتون بدم. ما این اول کار اینجا و اینجا یه گلبرگ اینجا میبافیم، یه گلبرگ اینجا. خب گلبرگ هایی که تو رج اول بافته میشه دو تا پای کار میکنه، 3 تا اینجا 3 تا اینجا، ولی تو رجای بعدی گلبرگامون شامل 3 تا پایه است. 1 2 3 تا پای بلند اینجا، 3 تا پای بلند اینجا، 3 تا پای بلند اینجا. گلبرگ رج اول 2 تا هست، گلبرگ رج بعد که میبافیم 1 2 3 تا هست. گلبرگ رج بعدی 4 تا گلبرگ داریم. میریم رج بعد 6 تا گلبرگ و رج آخر 8 تا گلبرگ داریم. این گلبرگ هایی است که ما اینجا میبافیم به این صورت. این 2 تا گلبرگ رج اول بود، این 3 تا گلبرگ رج بعدیه، این 4 تا گلبرگ رج بعدشه، این 6 تا رج بعدیه و اون 8 تا برای رج آخر هستش که گلبرگ رج اول کوچیکتر هستش. خب یه دونه بست میزنیم که بستم به این صورت بافته میشه. دون گره میزنم، قلابا اینجا وارد میکنم، یه دون ضربه دری میذارم و نخ میگیرم میارم بیرون، اینو میگیرم میکشم. خب این میشه گره اول کار. خب تو رج اول ما از هر وری فقط این پایه‌ای که بر ما مونده توی یکی از این پایه ها نخ رو وارد میکنیم، قلاب از اینجا وارد میکنیم، نخ رو میگیریم میاریم بیرون، زنجیره میزنیم 1 2 و 3. این 3 زنجیره که الان زدیم حکم یه پای بلند داره و 2 تای دیگه زنجیره من اینجا میبافم 1 و 2 که میشه 3 تا، ببخشید میگم زنجیره پای بلند، 3 تا پای بلند اینجا بافتیم. حالا میرم روی پایه بعدی کنارش و یه دونه اینجا توی حلقه که اینجا مونده یه حلقه شما گذاشتیم برای این بافت و 3 تا پای بلند اینجا میبافم 1 2 و پایه 3. خب به این صورت هست. الان ما 6 تا پای بلند 2 تا از این پایه ها بافتیم. حالا میخوام برم رج بعد 3 تا زنجیره میزنم، حکم یه دونه پای بلند رو برای ما داره، کارو برمیگردونم. الان تو هر کدوم از این پایه‌ای که بافتیم 2 تا پای بلند میبافم که 3 تا پای زنجیره اول حکم پای بلند داره، 2 تا اینجا بافتم، میرم تو هر کدوم اینا باز 2 تا میبافم 1 2 که جمعاً میشه 12 تا. خیلی خب 12 تا پای بلند تو اون 6 تا پای بافتم. حالا میخوام وصلش کنم به این گرد مکفه، میخوام وصلش کنم به اینجا. خب از اینجا 6 تا پایه میشمارم 1 2 3 4 5 6. تو پایه 6م قلابو فرو میکنم به این صورت و نخ میگیرم میارم بیرون و بست میبافم، یه زنجیره هم میزنم. حالا از اینجا میخوام تا اینجا برگردم، توی هر کدوم از این پایه ها تو 2 تا لوپش کار میکنم، یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره. بچه میتونیم پایه کوتاه برگشتی هم کار کنیم، من پایه بست یه زنجیره رو بیشتر دوست دارم. یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره. این برای اون نمای بالای این گل رز هستش که یعنی دیدم همه از همون پایه کوتاه برگشتی استفاده میکنم، ولی این خوشگل تر هست از نظر من. ولی شما اگه دوست داشته باشین همون پایه کوتاه برگشتی رو اینجا کار کنید تا به اینجا برسید. خب من یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، توی آخری یه پایه بست میزنم دیگه، یه زنجیره رو نمیزنم و میام اینجا 6 تا میشماریم 1 2 3 4 5 6 میشه دقیقاً روی همون جایی که کارو وصل کردیم. به این صورت بست رو انجام میدم به این صورت. خب حالا
دوباره همین جایی که بست رو انجام دادم 3 تا زنجیره میزنم و توی همون جایی که بست انجام دادم تا اون پای 2 تا دیگه پای بلند میبافم. 1 و اینم 2. حالا میرم پای بعدیش میشه اینجا هم 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 و اینم 3. و الان این کار رو شبیه این تکرار میکنم، یعنی 3 تا زنجیره میزنم که حکمه یه پای بلند داره، کار رو برمیگردونم و توی این پایه ها هر کدوم 2 تا پای بلند بافته میشه که 3 زنجیره اول حکم پای بلند اولی رو داره، این هم پای بلند دوم. و تو پایه های بعدی تو هر کدوم باز 2 تا پای بلند بافته میشه که جمعاً میشه 12 تا پایه بلند. خیلی خوب بچه من این پای بلند رو بافتم. حالا میخوام وصلش کنم به اینجا. خب 6 تا پای بلند میشمارم. 6 تا پایه رو 1 2 3 4 5 و 6. ششمی میشه اینی که اینجا بافته شده، یعنی میشه دقیقا این حلقه که من اینجاشو میگیرم و پایه بست میزنم. یه زنجیره میزنم. حالا از اینجا تا اینجا رو باز پای بسته برگشتی یه زنجیره میزنیم که گفتم شما میتونید اگه دوست داشته باشیم پای کوتاه برگشتی بزنیم، یا پای بست یه زنجیره میزنیم یا پای کوتاه برگشتی تا این آخر میایم و بعد دوباره وصلش میکنیم به اون کف. تو آخریه فقط پای بست میزنم، یه زنجیرشو نمیزنم. حالا دوباره اینجا 6 تا میشماریم. 1 2 3 4 5. ششمی هم میشه باز اینجا. بچه ببینید میشه همون جایی که ما این پایه رو شروع کردیم به بافتن. دقیقا میخوام دقیق بگم به این صورت. حالا یه زنجیره، 2 زنجیره به اندازه فاصله اینجا 2 تا 3 تا زنجیره میزنیم که بتونیم خودمون رو برسونیم به رجه بعدی. حالا این رجه به این صورت بافتیم. خب بچه ببینید این 2 تا گلبرگ اینجا هست. حالا من میخوام این رجه شروع کنم به بافتن. دقیق بالای این 2 تا زنجیره، 2 تا رو این میشه بالاش، دقیقا این خط موازی این 1 2 تا میام این برتر و اینجا شروع میکنم. گلبرگامون رو یکم میبریم اون برتر. ببینید بچه این 2 تا هست، من یکم گلبرگم این وری شده، به جایی که پشت این گلبرگ بافته میشه بین این هست، یعنی بین این وسط این گلبرگ میشه. خب حالا پای بست رو انجام دادم اینجا و 3 تا زنجیره میزنم که حکم پای بلند اول رو داره. و بچه ها چیزی که اینجا تکرار میکنم الان تو رجای بعدی هم تکرار میشه، به جز رجه آخر که بر فاصله های یکم متفاوت هست. خب 3 تا زنجیره میبافم که پای بلند داره و 2 تا پای بلند اینجا میبافم. 1 و اینم 2. حالا میرم روی این پای اینوریش کناریش و اینجا هم 3 تا پای بلند. 1 2 و 3 و دوباره اینوری میشه 3. پس الان گلبرگ های ما 3 تا پایه رو در بر میگیره و هر کدوم 3 تا پایه بلنده که با 9 تا پایه بلند شروع میشه که با رج افزایشی بعدیش که رج بعدیش میشه 18 تا پایه بلند. این 2 تای اولی شد با 2 تا پایه در بر میگرفت که میشد 6 تا پایه بلند و رج بعدش که افزایشی بود 12 تا، ولی این یکی شد 3 تا پایه رو میگیره که هر کدوم 3 تا پایه بلند و این گلبرگ بزرگ این گلبرگ تا آخر تکرار میشه.
خب 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و اینم 3. کارو برمیگردونم تو پایه اول. من پایه بلند میبافم. الان تو هر کدوم این پایه ها 2 تا پایه بلند میبافم تا به اون آخر برسم که جمعاً میشه 18 تا پایه بلند. و کار چون تکرار هست و برای اینکه وقت ویدیو گرفته نشه بچه ها، من اینا رو دیگه خیلی توضیح نمیدم. ولی اگه دیدین که من اونقدر که باید توضیح ندادم، آموزش این گلبرگ هنوز توی کانالم هستش و این بالا قرارش میدم که میتونین اونجا با توضیحات خیلی کامل، اونجا من باز توضیح دادم که فکر میکنم همین توضیحاتی که الانم میدم کافی باشه برای اینکه متوجه بشین، چون کار تکرار هست. از الان من دارم این کار رو، هر کاری که الان انجام میدیم دیگه تکرار هست تا رج آخر. فقط رج آخر یه نکته داره که بهتون میگم نکتهش چی هستش. یک و اینم 2. خب 18 تا رو بافتم. حالا 1 2 3 4 5 6 تا پایه میشماریم. تو 6 پایه 6 من بست رو انجام میدم. یه زنجیره میزنم و الان شروع میکنم به بافت پای بست. یه زنجیره رو سر اینا تا به اون آخر برسم. پای بست یه زنجیره، پای بست یه زنجیره تا آخر. پای بست یه زنجیره زدم، رو پایه آخر فقط پای بست زدم، یه زنجیره نمیزنم. حالا 1 2 3 4 5 توی 6می وصلش میکنم با پایه بست. حالا همین جایی که بست انجام دادم 3 تا زنجیره میزنم که حکم پای بلند اول رو داره و من گلبرگم و دقیقا همینجا گلبرگ بعدیمو میبافم. دوباره اینجا 2 تا دیگه پای بلند میبافم، 1 و 2. گلبرگ ها کلا تکراری هستش. میرم رو پای بعدیشم، 1 2 3. در واقع این لوپ باقی مانده از پایه ها هستش که من دیگه همون پایه که میگم منظورم همین لوپی هست که اینجا ما رها کرده بودیم که برای بافت. 1 2 و اینم 3. خب به این صورت حالا 3 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3. کار برمیگردونم و تو هر کدوم از اینها من 2 تا پای بلندم رو میبافم تا به اون آخر برسم. خیلی خب بچه، من تا آخر پای بلندا تو هر پای 2 پای بلند بافتم، با آخر رسیدم. حالا 6 تا پایه رو میخوام بشمارم و وصلش کنم به پایه 6می. خب این از اینجا ببینیم میشه 1 پایه، 2 3 4 5 و 6 پایه. دقیقا میشه این پایه که ما اینو بافتیم، میشه این و وصلش میکنیم به همینجا. خب حالا یه زنجیره میزنم و این رج رو اینجا پای بسته برگشتی، یه زنجیره پای بست، یه زنجیره پای بست از سمت جلو. بچه ها ببخش میگم برگشتی. پای بست معمولی میزنیم، یه دونه هم زنجیره تا برسم به اینجا میبافم. خیلی خب پای بست یه زنجیره زدم، پای بست آخری یه زنجیرشو نزدم.
و میخوام وصل کنم اینجا 6 تا میشمارم 1 2 3 4 5 6 از اینجا 6 تا شمردم و وصلش میکنم به این. حالا همین جایی که بسته انجام دادم من میام 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 و پای بلندم رو میبافم 3 تا. تو لوپ بعدی هم 3 تا پای بلند 1 2 و اینم 3. تو لوپ بعدی هم 3 تا پای بلند 1 2 3 به این صورت. حالا رج بعدیش هم دیگه تکرار هست بچه‌ها. این رج دیگه میبافم. وقتی گلبرگ کامل بافته شد برای وصل کردن میام با هم دیگه وصل کنیم. برگو بافتم، حالا میخوام وصلش رو انجام بدم. بچه ببینید وقتی داریم وصل انجام میدیم ما نمیپریم رج بعد. ما تو این رج تو این دایره اول کار بهتون گفتم 3 تا گلبرگ بافته میشه 1 2 3. برای وصلش هم تو همون رج وصل انجام میدیم. اینجوری نیست ما بیایم به رج بعدی وصلش انجام بدیم. و وقتی هم میخوایم 6 تا بریم جلو نگاه میکنیم این الان کجاست، اینجا دیگه 6 تا اونورتر میشه چی میشه 1 2 3 4 5 6. ششمی میشه این پایه‌ای که این بهش وصله و پایه بست انجام میدم به همون ششمی پایه که گفتم. حالا اینجا هم دوباره یه زنجیره میزنم و پایه برگشتیم و اینجا پایه این رجو میرم پایه بست یه زنجیره پایه بست یه زنجیره تا به اون آخر برسم و دوباره اونجا هم وصلش رو انجام میدم. خب تو پای آخری بست که انجام میدم یه زنجیرشو نمیزنم. خب حالا میخوام وصلشو انجام بدم. تو این رج سومین گلبرگمون هم بافته شد. 6 تا رو میشمارم 1 2 3 4 5 و 6 میشه اینجایی که این وصل شده. این پایه هستش بچه ببینید این پایه هست که هسته. بعض وقتا من وصلش میکنم به این ور، شما با همون پایه‌ای که شمردین وصلش کنید. خب الان برای این رج 3 تا گلبرگ کامل شد. حالا ما میخوایم بریم رج بعدی گلبرگ های رج بعدی رو انجام بدیم. کاری که اون موقع انجام دادیم یه فاصله با زنجیره ایجاد میکنیم که بتونیم برسیم به اینجا 2 تا 3 تا زنجیره. خب به این صورت. و حالا میخوام گلبرگ بعدیمو اینجا که بزنم پن میشه تا اینجا. آره ببین بچه ها مستقیم که رفتم بالا 1 یا 2 تا میام این ورتر. اینو نیاینم مشکل نیست. این جایگاه گلبرگا رو مشخص میکنه. مثلا این گلبرگم اومده این ورش. خب دیگه این برای قشنگ تر شدن کار هست. این مستقیم که بگیریم میشه اینجا 1 یا 2 تا میایم این ورتر. خب مثلا من 2 تا میام این ورتر بستش رو انجام میدم. خب حالا 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 و گلبرگ رو اینجا میبافم. گلبرگمون هم که تکرار هستش 3 تا پای بلند توی این حلقه 3 تا پای بلند حلقه بعدیش که 2 و اینم 3 و 3 تا هم اینجا 1 2 و اینم 3. خب بچه ها ببینید برای این رج که رج سوم هست ما 4 تا گلبرگ داریم. 4 تا گلبرگمون هم که هر گلبرگمون به همون صورت بافته میشه که الان 3 تا زنجیره میزنیم تو هر کدوم اینا 2 پایه میزنیم. وقتی این رج رو برگشتیم اینجا 6 تا میشماریم 1 2 3 4 5 6 تو ششمی بست میزنیم بعد پای بست برگشتیم میایم و اینجا هم 6 تا میشماریم بست میزنیم.
اونجایی که بست زدیم و شروع میکنیم همونجا گلبرگمون رو تو 3 تا لوپ که هر کدوم 3 تا پای بلند بافته میشه دوباره گلبرگمون رو به این صورت دوباره میبافیم. 2 رج که بافتیم، رج دوم که افزایشی بود، از این ور وصلش انجام میدیم، پای بستی زنجیره میزنیم، از ور هم انجام میدیم و ما 4 تا رو میبافیم. حالا من این دونه رو با هم میبافم و بعد دیگه شما این رج رو، این 2 رج رو دقیقاً تکرار رج دوم هست، فقط تعداد گلبرگ ها متفاوت هست. برای این رج تعداد گلبرگ ها 3 تا بود، برای اینجا 4 تا، برای بعدی 6 تا هست. رج آخر نکتهشو وقتی رسیدم به آخر میام بهتون میگم. حالا من این گلبرگ هم با هم میبافیم که دیگه متوجه شده باشین. اگه باز هم با این توضیحاتی که دادم متوجه نشدین، اون گل رز قبلا هم رو که با توضیحات خیلی کامل هست رو میتونین ببینین. خب تو هر کدوم اینا 2 تا پای بلند بافته میشه. گلبرگ به این صورت بافته میشه. گلبرگمون تا آخر بافتش همین هستش. خب توی این 9 تا هر کدوم 2 تا بافتم که شد 18 تا. حالا که بافتم 2 رج که بافته شد، از این ور وصلش رو انجام میدیم. وصلش هم که تو پای شیشم میشه. 1 2 3 4 5 6 تو پای شیشم وصلش رو انجام میدیم. وقتی وصلش رو انجام میدیم یه زنجیره و اینجا رو رج پای بستی زنجیره برمیگردیم به اون ور و اون ورم که برگشتیم باز وصلش رو به اون کفیمون انجام میدیم. خب این گلبرگم اینجا پای بسته زنجیره زدم، این از یه زنجیره آخر رو نمیزنم، اینجا میخوام بستش رو انجام بدم. 1 2 3 4 5 6 تو پای شیشمی بست انجام میدم و همون جایی که بست انجام میدم شروع میکنم به بافت گلبرگ بعدی. میشه 3 تا زنجیره. من کار رو دارم دقیقا مثل رج قبل تکرار میکنم، فقط تعداد گلبرگ هامون متفاوت هست. به همون صورت کار رو میبافیم. وقتی تعداد گلبرگ هامون به اندازه رسید، رج به آخر رسیده و ما میریم رج بعدی و گلبرگ های بعدی رو انجام میدیم. خب 2 و اینم 3. خب الان من این گلبرگ رو کامل درستش میکنم و باز برای وصلش برمیگردم. خیلی خب بچه، گلبرگ دوم این رج سوم رو هم بافتم. الان میخوام وصلش کنم. برای وصلشم که ما 6 تا پایه میریم برای 1 2 3 4 5 6 ششمین پایه هم میشه اینجا میشماریم و بست رو انجام میدیم. یه زنجیره میزنم، حالا پای بسته زنجیره رو اینجا میرم تا برسم به اون آخر.
خیلی خب این هم بافتم. حالا میخوام وصلش رو انجام بدم. 1 2 3 4 5 6 تو پای ششم وصل میکنم. همون جایی که 3 تا گلبرگ بافتم یه گلبرگ دیگه هم میبافم. همون جایی که این گلبرگ رو بافتم همین جایی که این گلبرگ وصل شده همینجا شروع میکنم به بافت گلبرگم. خب ببخشید من 2 تاشو بافتم. ما 2 تای دیگه گلبرگ داریم. بچه‌ها دقیقاً به همین صورت کارو تکرار میکنین. گلبرگا رو میبافین و برای رج بعدم همین کارو میکنیم. مثل رج اول و دوم چطور پرش کردیم. وقتی که ما 4 تا گلبرگمون رو بافتیم، 2 تاشو الان بافتم، 2 تای دیگه دارم. 2 تا گلبرگی که بافتیم میریم بالا، همونجور یه فاصله زنجیره ایجاد میکنیم، یکم میریم بالا و این دفعه من برای رجای قبل یکم اینور اونور می اومدم. برای این رج دیگه نیازی نیست اینور اونور بریم، مستقیم همونجا که کارو تموم کردیم میریم بالا و گلبرگ رو شروع میکنیم به بافتن. فاصله ها هم دقیقا همون 6 تایی هستش و این رج بعدی گلبرگا 6 تا است. یعنی اینجا 4 تا میبافیم، رج بعدی 6 تا. برای رج آخر که گلبرگا 8 تا هست میام بهتون میگم باید چی کار کنید. دقیقا همین هست، با فاصله ها فقط متفاوت هستش. سه چهار رج چهارم رو هم بافتم. گلبرگ هاشو که گلبرگ رج چهارم 6 تا هست. 1 2 3 4 5 6. خب 6 تا اونجا داشتیم، 4 تا 10 تا 13 15. ما الان اینجا 15 تا گلبرگ داریم که رج آخر که این رج هست 8 تا بهش اضافه میشه که میشه 23 تا گلبرگ. خب این رجا که دقیقا تکرار بود، فقط تعداد گلبرگ ها متفاوت بود. غیر از این رج 1 2 3 این 3 رج شبیه هم دیگه بود. گلبرگ ها عین هم بافته میشد و فاصله ها 6 تا 6 تا بود. تو این رج همین هست، یعنی تکرار همین رج ها ما داریم میبافیم، فقط یه فرق کوچولو داره که اونو بهتون میگم. خب اینجا که رج رو بافتیم یه فاصله با زنجیره ایجاد میکنیم، 2 یا 3 تا زنجیره که فاصله ایجاد شه و میایم بالا. حالا مستقیمش یکی این ورتر بست رو انجام میدیم، زیاد فرق نمیکنه. حالا گلبرگمون رو میبافیم. بچه ها اینجا همون هست، فقط 8 تا گلبرگ داریم که یه گلبرگ فاصله 6 تایی، گلبرگ بعدی فاصلهش 5 تایی. یعنی وقتی ما گلبرگ رو بافتیم میخوایم وصل کنیم به کف، یه جا برای گلبرگ اول 6 تا میذاریم، 1 2 3 4 5 6. یعنی تو خونه ششم بست انجام میدیم، هم این ور کار هم اون ور گلبرگ. و برای گلبرگ دوم که میخوایم ببافیم، وقتی میخوایم گلبرگ رو وصل کنیم به این کف 5 تا، یعنی تو پایه پنجمی ما بست رو انجام میدیم. دوباره گلبرگ بعدیش تو پایه ششم بست رو از هر دو طرف انجام میدیم و تا برسیم به آخر. خب برای گلبرگ اول، گلبرگ هاشون تکرار هست. من گلبرگ رو آماده میبافم، وقتی آماده شد برای وصلش میام بهتون میگم. خب بچه ببینید الان من این گلبرگ رو کامل بافتم. حالا از این ور که میخوام وصلش کنم تو پای ششم تو کف وصلش میکنم. خب یعنی دقیقا شبیه اون قبلی ها. 1 2 3 4 5 و 6. یعنی با 5 تا رها میکنیم تو پای ششم و از این ورم دوباره بافتش رو انجام میدم تا برسم به اون ور کار و وقتی رسیدم به اون ور کار دوباره توی پای ششم وصلش میکنم. اینو هم میبافم برمیگردم. خیلی خوب بچه این ورم که رسیدم، این گلبرگ اول هستیم، فاصله 6 تایی، یعنی بعد 6 خونه ششم. 1 2 3 4 5 6. اینم خونه ششم. ما پای بستمونو، من این زنجیره رو نوا میزنم، پای بسته انجام میدیم. خب این گلبرگ اولی. برای گلبرگ دوم ما دقیقا گلبرگ رو میبافیم و این فاصله که الان من وصل انجام دادم توی پای ششمی وصل انجام دادم، هم از این ور هم از اون ور، برای گلبرگ بعدی
تو فاصله 5 انجام میدم. یعنی وقتی من گل برگم رو بافتم از اینجا میشمارم، اینجاست دیگه، 1 2 3 4 5. تو پایه 5 که اینجاست از این بر وصل انجام میدم. دوباره رجه پای بستی زنجیرمو میزنم، با آخر گلبرگ که رسیدم دوباره از اینجا باز 5 تا 1 2 3 4 5 تو پایه 5 بست انجام میدم که بعد دیگه اینجا که بست انجام دادم دوباره گلبرگمو میبافم. برای گلبرگ سوم فاصله 6 تایی، برای گلبرگ چهارم فاصله 5 تایی، گلبرگ پنجم 6 تایی، ششم 5 تایی، هفتم 6 تایی و آخری هم باز 5 تایی. به این صورت آخر میبافیم. دیگه کاملا توضیحات رو دادم بچه ها. این همون تکرار هست، فقط فاصله هاشون بود که برای این رج 6 تا 5 تا 6 5 6 5 6 5 فاصله رو به این صورت وصل انجام میدیم برای گلبرگ ها. خب وقتی که من کامل اینو بافتم میام که با هم دیگه ادامه این کیف رو ببافیم. خب دوستان این گل کامل بافته شد، آماده شد. خب رج آخرم به همون صورتی که بهتون گفتم من بافتم و نخ رو قیچی کردم. این یه بره اون کیفه بود. خب برای اون ور کیف ما دیگه گل روز وصل نمی کنیم، فقط همون گرد بافی ساده 1 2 3 4 5 6 رج رو به همون صورتی که توی ویدیو بهتون گفتم می بافیم، ولی گل رو روش نمی بافیم. من 6 رج رو اینجا آماده کردم، به این صورت هستش و نخ رو اینجا قیچی نمی کنیم چون نخ رو لازم داریم. حالا اینو به این صورت قرار میدیم اونجایی که بسته انجام دادم و این هم جایی هست که بسته انجام دادم، این روی کار هست، اون ورم روی کار هست. حالا من میخوام اینجا زنجیره بزنم و وصل کنم به اینجا. که چقدر زنجیره میخواین بزنین بستگی به شما داره که میخواین این کیفه چقدر مثلا جادارتر و بزرگتر باشه. من دوست دارم یه ذره کیفم بزرگ باشه، بخاطر همین زنجیرش رو بیشتر میزنم. کیفای دیگه که من دیدم 15 تا 16 تا اینا، ولی من میخوام 20 تا زنجیره بزنم. من این مدل کیفو که دیدم بچه ها گلا رو فقط 3 رج درست کردن یا 4 رج، ولی من دوست داشتم گل بزرگتر باشه، این گل رو بیشتر کردم. شما اگه بخواین این کیف رو درست کنی حتی میتونی مثلا 2 3 4 با 4 رج هم که گل فقط این 3 رج باشه این کیف رو کوچیک‌تر درست کنی. این کیفی که من درست کردم سایزش یه ذره بزرگ در میاد، من دوست دارم بزرگ باشه. خب حالا من 20 تا زنجیره میخوام بزنم اینجا. شما هر چقدر دوست دارین میتونین زنجیره بزنین. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 و اینا هم 20 تا زنجیره زدم. 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 18 19 20. حالا میخوام بستش بزنم به این ور. دقیقا میخوام تو پایه اول همون جایی که بست انجام دادم اینجا میشه پایه اول من بست انجام بدم. خب بچه ها ما از اینجا حالت وارونه بست انجام نمیدیم، ما از روی کار به این صورت قلاب رو وارد میکنیم. به این صورت، ببخشید اشتباه گفتم، ما از روی کار قلاب رو وارد میکنیم و بست رو از اینجا انجام میدیم. الان من قلاب رو از روی کار اونجایی که گل بود وارد کردم و نخ رو میگیرم میارم بیرون و به این صورت بست انجام میدم. حالا من میخوام اینا رو ببافم. خب یه دونه زنجیره میزنم تو اون زنجیره هایی 20 تا زنجیره که بافته بودم. تو زنجیره اولش من یه پایه بست میبافم به این صورت. تو زنجیره بعدی هم پایه بست، تو زنجیره بعدی هم پایه بست. یعنی من الان 3 تا پایه بست بافتم. بعد میام 14 تای بعدی رو پای کوتاه میبافم. 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. خب 3 تا شما پای بست گذاشته بودیم. الان 1 2 3 تا دیگه ما زنجیره داریم که ما پای بست میبافیم. 1 2 و اینم 3. خب حالا میخوام وصل بزنم به اینجا. بچه ها اینجا رو دقت کنید. ما به کدوم سمت داریم میریم؟ ما به این سمت داریم حرکت میکنیم و الان که میخوام وصل بزنم به این صورت ما از حالت روی کار قلاب و داخل فرو میکنیم توی زنجیره، توی پایه بعدی، پایه قبلی که متصل کردیم زنجیره زدم، قلاب فرو میکنم تو پایه بعدی و بست میزنم به این صورت. خب حالا یه زنجیره میزنم و به این صورت کارمو برمیگردونم. حالا این زنجیره که الان زدم و اون زنجیره که بست انجام دادیم و ول میکنم، میام تو اون زنجیره سوم تو حلقه پشتی پایه بست میبافم. میشه 1 2 بستا رو یه ذره شل میبافیم و 3 تا پایه بست زدم. حالا 14 تا پایه کوتاه تو حلقه پشتی. 1 2 3 4 5 بچه ها میبافم برمیگردم. 14 تا پای کوتاه بافتم. حالا 3 تا پای بست برای ما مونده که 3 تا پای بستم رو میزنم تو 3 تا پای بست بعدی و دیگه کلا ما حلقه پشتی کار میکنیم. 1 2 و اینم 3. حالا بچه ها ببینید برای وصل کردنش اینجا رو بهتون بگم. خب ما داریم به این سمت میایم. خب حالا این باید وصل بشه به پایه بعدی اینجا و گفتم برای وصل قلاب رو از روی کار وارد میکنیم. این روی کار هست. قلاب رو این نخو میارم زیر به این صورت. ببینید قلاب از اینجا میبرم تو پایه بعدی و نخه رو میگیرم پایه بست میزنم. اینجوری کار ما تمیز در میاد. یه زنجیره هم میزنم اینجا. خب به این صورت الان من کارم رو میارم و دوباره این رج رو میبافم. حالا زنجیره اول که الان زدم، اینم که این حلقه که اینجا میبینیدم اون بستی که زدم، میرم تو پایه بعدیش. ما 3 تا اینجا بست داشتیم. اون بستی که بست کردم به کار رو نمیبافیم. بچه ببینید این زنجیره و این رو رها میکنیم. این بستی که بست کردم بافت انجام نمیشه. میریم توی این بست یه پای بست، 2 تا و اینم 3 تا. حالا 14 تا پای کوتاه داریم. بعد از 14 تا پای کوتاه 3 تا پای بسته دیگه. خب 14 تا پای کوتاهمو بافتم. حالا 3 تا پای بست برام مونده. 1 2 و اینم 3 به این صورت. بعد ما داریم به این سمت حرکت میکنیم. اگه متوجه نمیشین و میذارین زمین ببینم به کدوم سمت با وصل رو انجام بدین. بعد از 2 تا که انجام دادین دیگه کار مشخص هست. برای وصلش هم که گفتم تو قلابو از روی کار وارد میکنیم به داخل و بست میزنیم. یه زنجیره میزنیم و الان به این صورت برش میگردونیم کارمونو. دوباره اینجا این زنجیره هست که بافتم، این زنجیره هست که بافتم، اینم اون بستی که وصل کردیم توش بافت انجام نمیدیم، میریم رو اون بافت 3 تا بستی که داشتیم
بست انجام میدیم. میتونین مارکر بذارین که اشتباه نکنین. 1 2 و اینم 3 تا بست، 14 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4. بچه‌ها این من این 14 تا رو میبافم برمیگردم. خیلی خوب بچه‌ها، 14 تا پایه کوتاه رو بافتم، 3 تا پایه بست دارم که بست میبافم. پس اول کار 3 پایه بست داریم، اونور کارم تمام میخواد بشه 3 تا بست و 14 تا هم پایه کوتاه بینشون داریم که این رو همین جور میبافیم. یا میتونین مارکر بذارین یا میتونید بشمارید برای اینکه اشتباه نکنید و دونه‌های اضافی نزنید. خب برای وصلش هم که بهتون گفتم از اون چیز اصلی انجام میشه. ببینم من اینجا یه دونه رو من اشتباهی ببخشید من حواسم نبود اینه. خب بچه ببینین اینو الان اومدم با وصل کنم. وصلش این روی کار این روی کار به این سمتی که داریم میریم ما وصل انجام میدیم. خب برای وصلشم از روی کار قلاب وارد میکنم، اینو میارم پایین اولین نخه رو، بعد از روی کار تو پایه بعدی بچه ما یه دون پایه میریم جلو. الان میره پایه بعدی وصل انجام میدم، یه زنجیره میزنم و دوباره شروع میکنم به بافت. بچه ببینید داره کار تکرار میشه. اینجا 3 تا پایه بست میزنم، 4 تا پایه کوتاه، 3 تا پایه بست، دوباره میرم تو پایه بعدی بست انجام میدم. وقتی بست انجام دادم یه زنجیره میزنم، کارمو به همین صورتی که دارم برمیگردونم و 3 تا پای متوسط، 14 تا پای کوتاه، 3 تا پای متوسط. این رجا هم با هم ببافیم، بقیه‌شو شما ببافین. خب حالا یه زنجیره رو هم که گفتم این زنجیره و اون پای بستی که اتصال انجام دادین و بافت انجام نمیدیم، ما فقط این 3 تا پای بستی که هر رج داریم بافت انجام میدیم و یه ذرم شل میزنیم که کارمون راحت باشه. این 3 تا پای بست رو ما انجام میدیم بستشو. و اگر هم فکر میکنید که اشتباه میکنید یا ممکنه اضافه تر ببافین، حتما مارکر بذارین که بدونین باید چی کار کنین و میتونید هم بشمارید بچه ها. خب 14 تا بافتم، حالا 3 تا پای بستم رو میبافم، 1 2 و اینم 3. به این سمت داریم حرکت میکنیم، روی اصلی کار میرم پایه بعدی بستم رو انجام میدم، یه زنجیره میزنم و کارم رو به این صورت برمیگردونم. حالا دوباره این زنجیره و این بستی که اتصال انجام دادیم و رها میکنیم، میریم روی اون 3 تا پای بستی که هر رج میبافیم و پای بستا رو میزنیم و بچه ها گفتم که ما دیگه تو حلقه پشتی کلا کار میکنیم. خب حالا 14 تا پای کوتاهمو میبافم، کیف خیلی راحت هستش و خیلی هم قشنگ هست بچه ها. این باف خیلی قشنگه برای کیف که الان دارم انجام میدم. دوست دارم چند تا کیف با همین بافت پای کوتاه ببافم و اگه وقت کنم چند تا کیف با همین بافت پای کوتاه میبافم و آموزشش رو براتون میذارم. من یه مقدار زیادی از این مکرومه خریده بودم، به خاطر همین الان هر کیفی که میبافم همین رنگ هستش.
خب فکر کنم من 14 تا رو بافتم، ولی برای اطمینان باز میشمارم. 14. این از 3 تای اونوری درسته. حالا من 3 تا پای بستم رو میبافم. 1 2 و اینم 3. حالا ما اتصال رو از الان من ببینید بچه بافت انجام دادم، روی کار اصلی کار هستم، ولی من برای اتصال حتما قلاب رو روی اصلی کار میبرم داخل، از اون ور که روی اصلی میبرم و بافته پای بستم رو انجام میدم. یه زنجیر ما هم میزنم، دوباره کار رو برمیگردونم به این صورت. اینا هم انجام بدیم. خب این زنجیره و این پایی که اتصال انجام شده رها میکنیم، میریم رو پای بسته بعدی و پای بست میبافیم. 1 2 و اینم 3. حالا 14 تا پای کوتاهمون رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. حالا 3 تا پای بستم. 1 2 و اینم 3 و اتصال. حالا میرم پای بعدیش، اتصالش رو انجام میدم، یه زنجیره و کارمو به این صورت برمیگردونم. خب دوباره این پای رها، این زنجیر رها، این پایی که اتصال انجام شدم رها میکنیم، فقط توی اون 3 تا پای بستی که هر رج داریم پای بست روش میزنیم همونجا پای بستمون رو انجام میدیم. بعد 14 تا پای کوتاه، بعد دوباره پای بست و اتصال. بچه ها اینو همینجور ما میبافیم تا برسیم، من دیگه بستگی به خودتون داره که این دهنه کیفتون چقدر میخواد باشه. حالا من میبافم، برمیگردم بهتون نشون میدم که چقدر بوده. خیلی خوب بچه ها، من اینو بافتم تا جایی که از این نیم دایره، از این دایره 19 تا برای من باقی مونده، یعنی از اینجا تا اینجا ما 19 تا مونده و اینجا تا اینجا هم 19 تا. بستگی به سایز کیف داره اینکه شما چقدر اینجا رو گذاشتیم. من 20 تا گذاشتم برای کیفم جادارتر بشه و دهنه کیف من به اندازه کافی هستش، به خاطر همین من 19 تا اینجا رها کردم. حالا فقط مونده این دسته کیف. بچه ها برای این دسته کیف ما بوده تا حلقه همرنگ نیاز داریم. من تموم کردم، حالا سفارش دادم برسه. یه دونه از این حلقه ها و یه دونه هم این که دورش این دسته کیف رو درست میکنیم. من آموزش این دسته کیف رو دارم توی کانالم، خودم در ادامه همین ویدیو میچسبونم که آموزش همین هستش. خب برای وصل کردن این به کجای کیف وصل میکنیم بچه ها؟ اینجا تا اینجا 20 تا بود دیگه، 3 تا پای وصل، 3 تا وصل اونجا، اینجا هم 14 تا. ما میایم 20 تا که باشه رو خونه 9 و 10 یا مثلا 9 و 10 و 11 اینو به صورت افقی وصل میکنیم بچه ها. این رج که بافتیم هنوزم یه رج ما باید ببافیم بعد انجام بدیم. اینو فقط من وصلشو بهتون بگم. اینو ما یه جا وصل اینجوری از این داخل وصل میکنیم، حداقل 2 تا 3 تا خونه رو میگیره، یا 2 تا کافیه. اینجوری به این صورت حالته، ولی وسط کار باشه به این صورت و اینم به اینجا وصل میشه. خب حالا بریم رج آخر این کیف رو که پای بست هست رو ببافیم.
با اون آخر که رسیدیم و رج آخر ما فقط میایم پایه بست میزنیم. خب اینجا من به آخر رج که رسیده بودم، به حلقه بعدیش که بست زدم 19 تا باقی مونده. بعد الان من پایه بست میزنم تو اون 19 تای بعدی که مونده. خیلی خوب بچه، من به این آخر رسیدم و به اینجا بست میزنم و من این نخ رو قیچی میکنم بچه. خب اینم از کیف ما بچه. شما میتونید این کیف رو آستر بگیرین داخلش رو و میتونید هم همینجوری استفاده کنید. حالا من دوست دارم آستر بگیرم و اینجا هم و اینجا یه دونه از این دکمه های کیف وصل کنم. خب این تا اینجای کیف. در ادامه ویدیو آموزش این دسته رو هم براتون میذارم. یه دون گره میزنم و وصلش میکنم به این حلقه که میخوام دسته کیف بهش وصل بشه و همزمان که حلقه روی قلاب هست اینجا من پایه کوتاه میبافم، یه زنجیره میزنم و روی همین حلقه یه پایه کوتاه دیگه، یه زنجیره، یه پایه کوتاه، یه زنجیره، یه پایه کوتاه و یه زنجیره. شد 4 تا پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. الان میام به این صورت میچرخونمش و وصلش میکنم به پایه کوتاه اولی، با پایه بست وصلش میکنم. خب الان یه دون زنجیره میزنم به این صورت بچه. ببینید اینجا به سمت ما هست، میخوام پای بست برگشتی بزنم، از اینجا کارو برمیگردونم به این صورت هستش. توی فضای زنجیره ها تک زنجیره قلاب فرو میکنم، یه دونه پای کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره میزنم و میرم فضای زنجیره بعدی قلاب فرو میکنم، یه دون پای کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره و الان باز میرم فضای زنجیره بعدی، یه دونه پای کوتاه برگشتی میبافم و یه زنجیره، یه دونه. ما 4 تا پای کوتاه برگشتی که ببافیم با آخر رج رسیدیم. آخرین زنجیرمونم توش فضای زنجیره توش یه پای کوتاه برگشتی و یه زنجیره میزنم. الان برای بست دیگه ما بست انجام نمیدیم، میام توی فضای زنجیره‌ای که اینجا یه پای کوتاه برگشتی یه فضای زنجیره‌ای زدم، تو فضای زنجیره‌ای من پایه کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره و میرم تو زنجیره بعدی. میشه بعد از این برجستگی اینجاست و یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. دوباره بعد از این برجستگی میام اینجا و پای کوتاه برگشتی یه زنجیره رو میبافم، دوباره اینجا پای کوتاه برگشتی یه زنجیره، پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. کار تکرار میشه تا به بلندی که میخوایم بر دسته کیف برسیم. الان کار یه ذره مشخص تر شد بچه‌ها. اینجا بخوام بهتون بگم ما کجا، یه زنجیره ما کجا هست،
این برآمدگی رو میبینید، این بالاییه با این بالا با این بالا با این بالا، 4 تا برجستگی داریم. دقیقا بعد از اون برجستگیه اون یه زنجیره ما هست. اینجا قلاب فرو میکنم، دقیقا این وری کنیم یه زنجیرمون بعد از این برجستگیه هست. یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم، دوباره پای کوتاه تو فضای بعدی که میشه بعد از این برجستگی قلاب فرو میکنم و یه پای کوتاه برگشتی و یه زنجیره میزنم، دوباره بعد از این برجستگی میشه فضای تک زنجیره. یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم، این بعدش دوباره بعد از این و کار تکرار میشه بچه. خب حالا بخوام دوباره بهتون میگم، الان برجستگی بیشتر شد، پس فضای تک زنجیره ما اینجاست. بعد از این برجستگی این فضای تک زنجیره اولمونه. بعد از این برجستگی بالای بالا، این فضای تک زنجیره دوم، برجستگی سوم میشه اینجا و این هم چهارمی میشه فضای تک زنجیره آخری. 4 تا فضای تک زنجیره داریم، همینجور داره میچرخه میاد بالا. حالا بعد از این برجستگی من تو فضای تک زنجیرش یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره و دوباره فضای زنجیره بعدی یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره، تو فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. اینو به اندازه‌ای که دوست دارین دستای کیفتون بلندی دستای کیفتون این کارو میبافین تا اونجا برسیم. من میبافم و برمیگردم. به این صورت کار رو میبافیم تا به بلندی که میخواین برای دسته کیفتون باشه کار رو میبافیم. اگه سایز دسته کیف که من بافتم و بخواین بهتون میگم دقیقا. من کلا رو هم دیگه شده 44 سانتی متر من بلندی این دسته کیف هستش. من اینو میبافم تا به اون آخر برسم، بعد میایم این تیکه رو وصل کنیم به اون یکی حلقه. دیگه به اون بالا که رسیدیم و میخوایم وصلش کنیم به این حلقه، این حلقه رو میارم و میرم توی فضای زنجیره بعدیش که میخوام پای کوتاه برگشتی ببافم. اینجا دیگه پای کوتاه برگشتی میبافیم بچه ها، چونه که دیگه سمتی که داریم میریم. و توی اون حلقه من پای زدم وصلیم. یه بار که انجام بدیم. اینجا که میخوام برم اینجا پای کوتاه برگشتی بزنم و قلاب فرو میکنم، قلاب میبرم تو این و نخو به این صورت میارم بیرون. پای کوتاه برگشتیم و به این صورت میزنم یه زنجیره و میرم به فضای بعدیش که میخوام پای کوتاه بافم. قلاب که فرو میکنم میذارمش روی حلقه، نخ میگیرم میارم بیرون، پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. حالا میرم با سومین
فضای زنجیره سوم و روی این حلقه قلاب فرو میکنم. پای کوتاه برگشتی یه زنجیره و آخریش میشه اینجا بچه ها، اینجا و توی حلقه میذارم قلابم رو و پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم. رسیدم به آخر. الان بچه ها بست میزنم تو همون فضای زنجیره اول که وصلش کرده بودم به این حلقه. یه بست میزنم، یه زنجیره میزنم و این رو قیچی میکنم. خب این کار رو بچه ها محکم میکنیم. اول چند بار اینو محکم میکنیم، تو کار مخفی میکنیم، بعد میبریمش داخل. حالا من یه دوری به این صورت که مطمئن بشیم این کار باز نمیشه. خب الان قلاب فرو میکنم اینجا، اینو میگیرم میکشم بیرون. اینم از این دسته کیف. خیلی خب بچه‌ها، حالا ما این دسته کیف رو داریم و میخوایم به اینجا وصلش کنیم. دقیقاً وسط کارمون رو میاریم، اینو داخلش فرو میکنیم به صورت افقی. توی 2 تا از اینا فرو میبریم تو رج پایین ترش، تو اون بسته نه، مثلا یه رج پایین تر باشه. اینجا خوبه. 2 تا 3 تاشو در بر میگیره به این صورت بچه. اینجوری اگه یه دونه فرو ببریم وقتی این کیف یکم وزندار میشه اون گشاد میشه، ولی به صورت اینجوری که قرار بدیم هیچ مشکلی پیش نمیاد. خب اینم وسط کیف رو میاریم. بچه ها برای آسترش هم هر وقت که آستر کشی کردم ویدیوشو توی پارت جدا به صورت یه 20 تا 30 دقیقه‌ای میذارم. من قبلا آموزش یه دونه آستر کشی اون کیف ایرلندی رو براتون گذاشتم. میتونیم با چسب آستر کشی کنیم، چسب بزنیم به جای دوخت که کارمون تمیزتر بشه، ولی با یه چسبی رو انتخاب کنیم که کنده نشه. خب اینم از این 2 تا یه رنگ باشه بچه ها. من الان در حال حاضر یه رنگ ندارم و این 2 رنگ رو استفاده میکنم تا وقتی که اون رنگ طلایی برسه. خب اینم از این کیف بچه ها. امیدوارم که دوستش داشته باشین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.